متاسفانه من صحبت زیاد نمیتونم بکنم برای که اصلا کلامی نیست، اما من فکر میکنم ما به عنوان یه ایرانی اگر از این فرصت استفاده نکنیم و نتونیم بفهمیم که چپ و راست ما، پادشاهی جمهوری خواه ما، همه به وسیله این حکومت درو دارن میشن و هنوز جوابی ندارم چرا همه کنار هم نمیستن. از رضاها هر روز 10 نفر تو زندان میمیره و رضا در بیرون، علی رضا در بیرون دقمرگ میشه. بعضیا میگن چطوری شاهزاده با این قدرت میره؟ به من بگید چی میدونید از داستان اون؟ بچه‌ای که در 12 سالی که فکر میکرد تمام دنیا زیر دست اون خواهد بود و عشق دنیا رو میکنه، پدرش و پدر بزرگش کاری کردن که آینده ایران مال نسل اونه، در 14 سالگی و 12 سالگی آواره شد از این کشور به اون کشور. تمام دنیا، تمام حکومت‌های دنیا با رذالت دست به دست هم دادن تا ایران رو چنین بدبخت کنن. ما چه کردیم؟ ما چه میکنیم؟ در قالب پادشاهی، در قالب جمهوری، در قالب مسلمانی و بهاییت و نمیدونم عیسویت و موسویت اصلا فراموش کردیم که ایران چی شده. ما پلوی همدیگه تا حتی طرفداران پادشاهی نمیستیم برای اینکه هر کدوم 4 نفر با هم میخوایم حزب بزنیم. حزب ما ایرانه، کشور ما باید آزاد بشه. مگر ما میخوایم فقط کسانی که طرفدار پادشاهیان برن در ایران حکومت کنن؟ همه اونهایی که مخالفن، اونهایی که ایران به این روانسه کنار ما که نمیستن، خودمون هم کنار خودمون نمیستیم. هنوز ما نتونستیم در این کشوری که هر کسی هر کار میکنه، تا حتی گروهی که یکی از گروه مخالفتن جای تنها گروه مقاومت ایرانی‌های آواره رو فقط تو روزنامه‌های خارجی و تلویزیون‌های CNN میگیرن. من اصلا مخالف هیچ ایرانی که کشته میشه و هیچ کسی که داری جونش میده به عنوانی که سیاستش با من مخالفه نیستم. ولی به من بگید کی مجاهد میاد کنار یک کمونیست، یک ناسیونالیست پادشاهی بیسته؟ اول ببینه میخواد تا چه وقتی زن و بچهش و نویداش توی کشورهای مختلف در عراق و جای دیگه پناهنده باشه ولی روی خطش بیسته که فقط من هستم. چرا باید ایرانی‌ها به این گروه ها اعتماد کنن؟ گذشته‌تون رو نگاه کنید، کی تموم میشه؟ نگاه کنید این خانواده، به عنوان یه خانواده ایران اصلا نمیخوام شما که مخالف پادشاهی راجع به اینی که وقتی اسم پادشاهی ایران میاد کلیر میزنید اصلا فراموش کنید. یک جوان ایرانی چه شایعاتی پشتشون گفتید؟ آپارتمانش تو باستان دیدید؟ پولهای میلیاردی که دزدیده بودن کجاست؟ ول کردید حکومت جمهوری اسلامی که الان لیستش اومده، خود آقای CNN هم تایید کرده، میلیاردها دلار آدمایی که شعور و ثبات ندارن، انسان نیستن، دین ندارن، خدا ندارن، از ایران دزدیدن. شما فقط میرید دنبال 30 سال گذشته. چه کار میخواید بکنید؟ چه کار میخواید بکنید عزیزم؟ به من بگید. هر کسی که شما میبینید بچه هاتون در آینده در همین آمریکا بچه هاتون دارن ازتون جدا میکنن. شما تا حتی معذرت میخواین. جمهوری اسلامی، مرگ بر جمهوری اسلامی. کاش به جای شعار، کاش به جای شعار حرکت میکردید. کاش به جای هر 3 سالی که بیاد مرگ بر جمهوری بسازید کنار هم میستادید برای آزادی ایران. بچه ها رو تو ایران میکشن. شما هر کسی از ایران اومد زد تو سرتون رفت نمایندتون شد. شما تو آمریکا تا حتی لیاقت نداشتید که بگید من اینجا حق رأی دارم. نماینده هاتون در آمریکا نشستن بر علیه شما با جمهوری اسلامی میسازن. آمریکا برای چه اهمیتی داره سیاست مداره که تو کشور خودشون به خودشون رحم نمیکنن؟ فکر کنید به حال ما دلشون میسوزه؟ شما هر دفعه برگردید هی عکس بیارید، هی پرچم بیارید، هی مرگ بر جمهوری اسلامی میگید، ولی مبادا کنار هم بیستیدا. جمهوری اسلامی بینتون 2 نفر میذاره که بر علیه هم دیگه حرف بزنید، به هم دیگه فحش بدید. تلویزیوناتون 50 تا تلویزیون 2 تاشون کنار هم نمیسته.
روزنامه‌ای اصلا وجود نداره. همین دیروز ببینید تو اروپا چه کار کردن، با عکس و گلی که گذاشته بودن کسان چپایی که برادر بزرگیش میخواستن بدزدن اومدن با شمع و گل احترام گذاشتن. ما در آمریکا و لس آنجلس چی میکنیم؟ بزرگترین ایرانی‌ها، پرقدرت‌ترین ایرانی‌ها در اینجان. ولی به من بگید، یکی به بهانه‌ای که من میخوام برم ایران عمه‌مو ببینم، یکی برای اینکه دارم به ایران جنس میفروشم، یکی برای اینکه من بهاییم به اسلام یکی برای اینکه جهودم. آقا شما خدا هم نباید داشته باشی اگر وطن نداری. این چه خدایی است که هر دینی رو میاره همدیگه رو بکشن؟ این خدای ایران نیست. خدای ایران همون بود که به قول خود تاریخ نویسان آمریکا، من با سند و تصویر نشونتون میدم، در اومدن گفتن مثل کوروش نه در 2000 سال و 2500 سال تا این تاریخ هیچ انسانی در دنیا مثل کوروش پیدا نشد. ما با کوروش چه کردیم؟ ما هنوز اونی که دنیا قبول داره دنبالش نمیریم. منو ببخشید، من قول داده بودم حرف دادقار نظرم گریه نکنم. زنده باد ایران، زنده باد آزادی. ایرانتونه بگیرید، نذارید یک مش پا برهنه آدم کش تا ابد شب به پول دارن خاک ایران به همه اینا دارن میدن. مگر فرانسه نبود تا 10 سال و 15 سال پیش بختیار رو کشتن، گسگاز بکشن، جا قاطراش پس داد؟ مگر در واشنگتن اولین کشتار از ماها نکردن؟ منتظر چی هستید؟ فکر کردید تمام دنیا میگه آمریکا وظیفه‌ش ملتش خوشحال کنه، آمریکا با افغانستان و هر جایی میفته برای آزادیشه، ولی شما چی؟ خواهش میکنم، من از اون خواهش میکنم. خوشبختانه من زیاد بهتون نیستم، نخواهم بود دیگه، ولی وای به بچه‌هاتون که پدر و مادرای مثل شما دارن، فرهنگشون هم بهشون ندادید. یواش یواش پس فردا میبینید که بچه‌های من توف میکنن به ایران، برای اینکه اصلا نفهمیدن از کجا اومدن، پدر مادرشون چطور بدبخت اینجا اومدن. اون دینی که در اونجا آوردن دین واقعی نیست، اون ایران واقعی ما نیست. ولی شما راجع به اونم کوتاهی کردید. امیدوارم همتون سفره ابوالفضلتون رو بندازید. امیدوارم همتون در کنیسه ها برید و گناهاتون از خدا بخواید ببخشه، ولی گناهتون ایران نمیبخشه.